سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. در مورد این جدولی که خدمتون گفتم این ویدیو رو دارم تهیه میکنم و یه توضیح کوتاهی قبلش بدم و بعد در موردش کامل توضیح بدم. یه مسئله خیلی مهمی وجود داره که از اون مسئله مهم وقتی که شما رد بشید تازه زندگی واقعی کاریتون شروع میشه و اون جدیت و به خودتون اومدنه. شما سالها الان کسایی هستید که خودتونم میدونید که 7-8 ساله، 10 ساله، 14 ساله دارید تو این کار زحمت میکشید و هنوز کاری نکردید، کاری از پیش نبردید. کسایی هم هستن که 1-2 سال کار کردن، 3 سال 4 سال کار کردن و بعدش کارشون راه افتاده و دیگه شروع به درآمد کردن. مسئله کجاست؟ سر همین مسئله جدی گرفتن و به خودتون اومدنه که برای خیلی از ماها مثل من به خود آمدن و جدی شدن توی فشارها و مسئولیت‌های سنگین زندگی اتفاق میفته. شما تا وقتی که این کار رو جدی نگیرید و مصمم روش تمرین نکنید متوجه اون چیزی که دارید آموزش میبینید نمیشید. امروز برای کسایی که تا پایان ویدیو ادامه میدن یه مسئله خیلی جالب در مورد اوردر بلاکا میگم و خیلی از شما ممکنه متوجه نشید یا بگه اوه چه جالب، خیلی مسئله خوبی بود و از فردا دوباره کار خودتون رو بکنید. از موقعی که شما جدی میشید، تصمیم قلبی میگیرید، همین حرفم که دارم میزنم خیلی ها شاید متوجه نشن. اگر میخواید متوجه بشید، اگر میخواید جدی بشید، اگر میخواید به خودتون بیاید و تازه از اون موقع به بعد شروع کنید به درک کردن این آموزش ها و این شغل، باید مسئولیت های زیادی رو دوشتون باشه. یه مسئله رو دارم بهتون توضیح میدم که میتونه سرنوشت شما رو تغییر بده و به خاطر همین میخواستم که این ویدیو به صورت عمومی پخش بشه و فقط توی کانال کلاس خصوصی نباشه. من برنامه‌هایی دارم واسه کلاس خصوصی و محتوایی رو اونجا دارم میذارم که خود اون ویدیوهایی که توی کلاس خصوصی ضبط کردیم خیلی لولش فرق میکنه با این ویدیوها. مسائلی رو میخوام بگم، طبق برنامه دارم ویدیوها رو هفتگی یا هر وقت که بتونم تولید میکنم، ولی حالا این یه دونه ویدیو رو به خاطر اینکه خیلی مسئله مهمیه میخواستم که به صورت عمومی پخش بشه و همه بتونن ازش استفاده بکنن. تا وقتی که شما به خودتون ایمان نداشته باشید، اینا برمیگرده به مسائل روانشناسی که اصل اون چیزیه که شما بهش احتیاج دارید، ولی همه دنبال تکنیکال و ستاپ میگردید. یه خدایی وجود داره. این مسائلی که میگم اصلا مسائل مذهبی نیستش، اینا مسائل شخصیه که برمیگرده به روان و شخصیت شما. ما هممون دستامون رو میبریم بالا و از خدایی که بالای ما هست دعا میکنیم و از اون درخواست میکنیم و چیزایی که میخوایم و بهش میگیم و دعا میکنیم. ولی یه تیکه از خدا تو وجود ما هست و توی ریاضیات ما یاد گرفتیم که یک جزء تمام خواص اون کلی که ازش اومده رو داره. پس این روحی که تو وجود ما هست باید خواص خدا رو داشته باشه. پس یه خدایی تو وجود ما هست. پس اون خدایی که ما باید ازش درخواست بکنیم. من دارم باورا و طرز فکر خودم رو بهتون میگم و چیزی که به نظرم میاد درسته و دارم باهاش زندگی میکنم. شما میتونید اینجاها رو بزنید جلو، برسیم به اصل این جدول، اونا رو ببینید، بحث اوردر بلاک هایی که انتهای ویدیو هست رو ببینید. میتونیدم از اینا استفاده کنید و سرنوشت خودتون و خانواده‌تون و عزیزاتون و دوست دخترتون و خودتون و دوست یا دوست پسرتون با خودتون، هر کی که باش هستید و براتون عزیزه، تغییر بدید و بعدها به خودتون و اطرافیانتون و
کسایی که دنبال کننده شما هستن، دوستتون دارن و براشون صحبت میکنید، بگید که از اون ویدیویی که اون دفعه من دیدم و تصمیمی که بعدش گرفتم همه چیز تو زندگی من تغییر کرد. تمام این روانشناسایی که میگن به خودتون ایمان داشته باشید، به خاطر اینه که خدا یه تیکه‌ای از خودش رو تو وجود ما قرار داده. پس اون تیکه خواص خود خدا رو هم باید داشته باشه. اینی که میگن تمام فرصت ها و تمام چیزی که شما لازم دارید برای همه آدما تو وجودشون هست، همینه. شما ممکنه احساس کنید آدم باهوشی هستید، ممکنه احساس کنید آدم باهوشی نیستید یا هر چیز دیگه ای. اصلا فرقی نمیکنه. شما وقتی که جدی بشید، وقتی به خودتون بیایید و بدونید من کی هستم و چه قدرتی تو وجود من قرار داده شده، بزرگترین مشکلایی که تو تاریخ وجود داره برای شما قابل حل میشه. چرا؟ چون میگید باید فقط راه حلش رو پیدا کنم. اینجا یه مسئله‌ای هستش که من برای خودم ساختم و اون اسمش نگرانیه. ما دو نوع نگرانی داریم، یکی نگرانی مخرب، یکی نگرانی سازنده. نگرانی مخرب مال خیلی از اوناییه که به خودشون ایمان ندارن و همش دنبال یه نیروی بیرونی هستن که کمکشون کنه تا کارشون راه بیفته، زندگیشون راه بیفته، رابطهشون خوب بشه یا هر چیز دیگه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه خودشون احساس نمی‌کنن که من میتونم این مشکل رو برطرف کنم، من میتونم از پس فلان چیز بر بیام. به خاطر همین میرن دنبال قدرت‌های بیرونی میگردن و اون نگرانیشون نگرانی مخربه، چون راهی به ذهنشون نمیرسه، فقط استرس و نگرانی نابودشون میکنه. منم درگیر اینا بودم و بعدش تو اون فشارهایی که اول ویدیو گفتم اینا رو شناختم. یه نگران، اصلا اینا تو برنامه‌ام نبود که تو این ویدیو بگم، یه نگرانی دیگه هم داریم به نام نگرانی سازنده. برای کسیه که میگه من خودم از پس همه چیز برمیام، بالاخره راه حلش رو پیدا میکنم، من میتونم. من دیوید گاگینز رو اگه بشناسید توی کتابش You Can't Hurt Me که یعنی نمیتونی به من آسیب برسونی، اسم اینو گذاشته ظرف شیرینی. موقعی که درگیر مشکلاته، حالا اون یا هر کسی دیگه‌ای، میاد اون مشکلاتی که قبلا درستشون کرده، برطرفشون کرده به یاد میاره و میگه من این کارو کردم، من اون کارو کردم، اینم میتونم انجام بدم. و اون آدمم که به خودش ایمان داره و باور داره که خودش میتونه از پس همه چیز بر بیاد، اونم نگرانی داره ولی نگرانیش سازنده است، دیگه مخرب نیست، چون میگه من بالاخره اینا راهشو پیدا میکنم، من میتونم. پس حالا یه انیمیشنی هم هست به نام Inside Out، اگر ندیدید حتما 1 و 2 شو ببینید. حسایی که تو بدن ما هست و در قالب انیمیشن توضیح داده و تو قسمت دومش نشون میده که یه میزانی از اضطراب و نگرانی، ببین چقدر منبع به درد بخور تو این ویدیو دارم معرفی میکنم براتون، یک مقداری از اضطراب و نگرانی برای پیشرفت توی زندگی لازمه. اگر ندیدید حتما ببینید Inside Out، احتمالا خیلی ها دیده باشن. من اینجا تایپش کنم Inside Out، اسم اون انیمیشن است. پس شما میتونید یا نگرانی مخرب داشته باشید که درگاه ورود بیماری‌های روحی و روانی و جسمی و هر جوری که حساب کنید هست براتون که نابودتون میکنه، یا میتونید نگرانی سازنده رو انتخاب کنید که اون باز برمیگرده به همین جدیت و به خود آمدن، که شما به خودتون، شما هر کسی هستید، توی هر وضعیت هوشی، توی هر وضعیت جسمی که هستید، میتونید از پس هر مشکلی تو زندگیتون بر بیاید. مهم نیست که برنامه‌تون چیه، هدفتون چیه، شما از پسش برمیایید. کسایی بودن که دیدیم دست و پا هم نداشته طرف، با دهنش نقاشی‌هایی کرده که هوش از سر همه پریده. پس اگر حتی محدودیت‌های جسمی هم دارید، این چیزی نیست که بخواد شما رو متوقف کنه.
پس ببینید اگر جسم سالم و کاملی هم دارید چقدر آپشن دارید شما، ولی هممون دنبال پول میدویم. برای اینکه شما به خودتون بیایید و جدی بشید توی این کار و مخصوصا توی زندگی، که بعد از این چه کار تریدینگ باشه، چه این شغل باشه، چه هر چیز دیگه‌ای بعد از این تو زندگیتون باشه، با این روش بتونید از پسش بر بیایید، باید زیر بار مسئولیت و فشارهای زندگی باشید. اون موقع است که شما به خودتون میایید. حالا از خودم زیاد نمیخوام تعریف کنم از اون روزایی که گذروندم با همسرم، ولی باید توی اون فشارها قرار بگیرید، باید زیر بار اون هدفی که دارید توی مشکلات اون هدفتون باشید تا بتونید از اون سختی‌ها به وسیله اون نگرانی‌های سازنده راه حلاتون رو پیدا کنید و از اون به بعد زندگیتون دیگه با کل گذشته‌تون فرق میکنه. یکی از مسائلی که خیلی میتونه به جدیت شما توی این کار کمک بکنه، ساختن یه جدول و یا یه پروتکلیه که شما بخواید پایبند به اون باشید و طبق اون کار بکنید. برای این کار شما به یه مربی هم احتیاج دارید. ما توی کار تریدینگ کلاً به یه نفر که بالا سر ما باشه و خیلی ما رو کنترل بکنه یا مثل حالت مربی داشته باشیم خیلی خوبه و به یکی اینطوری نیاز داریم، ولی حتما لازم نیستش که بیایم مثلا از مایکل استفاده کنیم، بریم از استاد فلانی استفاده کنیم، بیایم از من استفاده کنیم. حتی هیچ نیازی به اینجور چیزا نیست. شما میتونید از برادر و خواهرتون، پدر و مادرتون، پارتنرتون، همسرتون، هر کسی که در طول روز پیشش هستید یا زمان زیادی از روزو باهاش هستید، از اون به عنوان مربی استفاده کنید. به این صورتی که براتون توضیح میدم، شما میاد یه سری موارد رو برای خودتون تعیین میکنید و برای خودتون اینجوری مثل من جدول درست میکنید. یه چیزی که هست اینجا رو اول ببینید، روزانه ما داریم با هفتگی. این جدول باید هم روزانه باشه هم هفتگی، برای کنترل کردن خودتون، برای کنترل کردن احساساتتون، برای بهینه کردن مدیریت سرمایه‌تون و یا هر چیز دیگه‌ای که لازم دارید. حالا من یه سری چیزا رو برای خودم نوشتم، شما میتونید هر چیزی که دوست دارید و اونجا بنویسید. میتونید از هوش مصنوعی کمک بگیرید که اینا رو بهتون بگه که چه گزینه‌هایی داشته باشید، هر جوری. فقط باید یه پروتکلی برای خودتون درست بکنید که پایبند به اون باشید و هر روز اونو انجامش بدید. به عنوان مثال برای چکلیست روزانه من برای خودم چند تا گزینه رو در نظر گرفتم که پایان روز میام اونا رو بررسی میکنم. اولیش درصدی که متعهد به پلن کاریتون بودید. پلن کاری من چیه؟ شما باید آموزش دیده باشید، باید تمرین کرده باشید، توی تمرین‌ها باید مدل کاری خودتون رو پیدا کرده باشید و بیاد بگید حالا من روی مدل‌های خرید و فروش کار میکنم، روی اینجوری کار میکنم، روی اون مدل کار میکنم. اینا رو باید گذرونده باشید. اگر هنوز مدل کاری ندارید اصلا این ویدیو به درد شما نمیخوره. پس اگر برای خودتون پلنی ساختید و میخواد روی اون سرمایه گذاری کنید، از این جدول میتونید استفاده کنید. در پایان هر روز کاری من برای خودم بررسی میکنم درصدی که متعهد به پلنم بوده چقدره و اینجا برای خودم مینویسم. حالا یکی از گزینه‌های من اینا رو داشتم یکم ادیت میکردم که تو ویدیو جاش بدم، پاک شده. اینجا یه گزینه دیت هم من داشتم. این یکی از شیت‌های اکسل دیگه، یکی از جدولای اکسل. اگر نمیدونید، حالا اینجا بر خودم تاریخ رو میذارم. خب اینا رو هایدش کرده بودم، همون اکسل خودمونه. و تاریخ میزنید، مثلا امروز تاریخ فلان. در پایان روز
درصدی که متعهد به پلن کاریم بودم چند درصد بوده؟ 10 تا معامله کردم، 6 تاشو متعهد بودم، 60% امروز من متعهد بودم. مدیریت سرمایه رو امروز رعایت کردم. در طول معاملاتم درگیر چه حسی بودم؟ طمع، ترس از جا موندن، فومو، یا حالا هر چیز دیگه. اینجا میتونید بنویسید، یا میتونید مثلا اعتماد به نفس هم اینجا اضافه کنید. نه من امروز با اعتماد به نفس بودم، خیلی هم خوب کار کردم. مثلا تعدادی که امروز ترید کردی چند تا بوده؟ درصد سود و زیانتون چقدر بوده؟ و تو این قسمت یه مسئله مهمی هست که خود من که اینو شروع کردم یه ذره برام مسخره می اومد، ولی بعداً دیدم که نه، واقعا به درد بخوره. برای خودتون میتونید جریمه یا پاداش در نظر بگیرید که اگر من متعهد بودم، مدیریت سرمایه رو رعایت کردم، درگیر حسای منفی نبودم، به جاش مثلا فلان حس مثبت رو داشتم، تعداد تریدام کم بود، سودم معقول بود، برای خودم یه پاداشی در نظر میگیرم. و اگر اون جوری که میخواستم و اینجا برای خودم مطرح کردم اتفاق افتاد و پاش وایسادم، اون پاداش رو میگیرم. اگر نه، مثلا باید 100 تا شنا برم، 50 تا شنا باید برم، فلان محدودیت رو واسه خودتون بذارید و اون مربی که داره شما رو کمک میکنه اینجا میتونه اینا رو کنترل کنه و بهتون کمک بکنه. تو قسمت بعدی منتور شما یا اون کسی که به عنوان مربی باید بهش جواب پس بدید، حساب باید بهش پس بدید، میاد بهتون اینجا یه سری گزینه‌ها رو من طراحی کردم واسه خودم که مثلا میرم بهش میگم که من امروز بر پلن خودم بودم یا نه. اینجا باید بهش بگم و اون باید منو کنترل کنه. بعد از اون باید بگم تعداد پوزیشنایی که روی پلنم نبودم و حالا هیجانی بوده، هر چیزی بوده، تعدادش چند تا بوده و آخر سر اون مربی میاد به من نمره میده. حالا میتونه خوب باشه، متوسط باشه یا بد باشه. و این بالا هم یه گزینه خیلی خوبی داره که میتونیم از اینا استفاده کنیم. حتی اینجا رنگی هم بکنیم که یه ذره تاثیر ذهنیش هم بهتر باشه. این کادرها رو رنگی هم میکنیم. مثلا می‌نویسید بعد اون قرمز رو انتخاب میکنیم، کلا اون باکسی که اینجا هست رنگش هم قرمز میشه. این از این. برای قسمت هفتگی هم میان اینجا برای 1 ماه و مثلا برای خودتون مشخص میکنید که 4 تا هفته است. بعد میان هر هفته هم که تموم شد، مثل همچین روزی شنبه یا یک شنبه، با اون منتوری که دارید، مربی که هست، با هم بررسی میکنید توی این هفته تعداد معاملات هم چند تا بوده، روزهایی که طبق پلن کاریم کار کردم چند روز بوده، تعداد روزهایی که پلنمو شکستم و روی اون نبودم چند روز بوده، اشتباهات تکراری من چی بوده. مثلا هیجانی بودم، مثلا ضرر کرده بودم میخواستم جبرانش کنم، مثلا من میخواستم رو اوتی معامله بکنم توی دیلینگ رنجم، هول شدم روی EQ گرفتم، رو 50% گرفتم، استاپم روی اوتی، حالا هرچی. اشتباهی که خیلی تکرار کردید تو هفته چی بوده؟ تو قسمت بعد یک نکته مثبت از این هفته کاریتون برای خودتون بنویسید. تو قسمت بعد مهم نیست ضرر کردی یا سود کردی، یه نکته مهم پیدا کنید که مثبت باشه. تو قسمت بعد یه نکته برای بهینه کردن کارتون که به ذهنتون تو این هفته رسیده که میتونید تو هفته‌های آینده ازش استفاده کنید، اینجا بنویسید. تو قسمت بعد خودتون به خودتون نمره میدید و تو قسمت بعد منتورتون یا مربیتون هم بهتون نمره میده. این به چه دردی میخوره؟ وقتی که این انجام شد، شما همه اینا رو توی مثلا هفته اول نوشتید، پر شد، نمره هم دادین به خودتون، مثلا 1 تا 10 نمره، میتونید بشینید در مورد اینا با خودتون فکر کنید، بررسیش کنید، یا مربیتون اگر پایه باشه بشینید در موردش باهاش بحث بکنید و یه سری رازا رو کشف بکنید از نکته‌های مثبت و منفی که تو کار خودتون هست و اینا باعث میشه که شما جدی‌تر باشید، شما
این روزو که انجام دادید تموم شد، فردا که میخواید شروع کنید به معامله کردن، ذهنتون بهتون میگه آخر وقت باید جواب پس بدی، حواست باشه. و خود این باعث میشه که شما جدی‌تر باشید. البته از روز اول شاید انقدر جدی نباشید، ولی شما فکر کنید 13 روز رو با این روش گذروندید و با اون مربی کلنجار رفتید و بعدش که اینا رو بررسی میکنید، اون موقع است که خیلی چیزای جذابی از توش در میاد و این یکی از چیزاییه که میتونه شما رو خیلی جدی‌تر بکنه، به خاطر اینکه دیگه اون موقع یه جدولی هست، یه کسی هست که باید بهش جواب پس بدی. شاید اون کسی که الان میخوایم تو ذهنتون به عنوان مربی انتخابش کنید خیلی چیزا رو از کار شما اصلا نمیدونه و شما تا حالا ازش مخفی کردید، حالا هر کسی که هست، و اینجایی که میخواید بهش جواب پس بدید دیگه مجبورید اونا رو بریزید وسط و این یکی از اون فشارهای سازنده‌ایه که تو زندگی خیلی به درد ما میخوره، چون دیگه شما اونجا باید جواب بهش پس بدید ولی تا حالا خیلی چیزا رو ازش مخفی کرده بود. نکته‌ای که در مورد مربی این جدول بندی و این پروتکل وجود داره، توی اون پشتیبانی 3 ماهه‌ای که من برای کلاس خصوصی در نظر گرفتم برای کسایی که از این به بعد وارد میشن، من میتونم خودم توی اون دوره 3 ماهه به عنوان مربی برای اون کسایی که وارد کلاس خصوصی میشن نقش مربی رو بازی کنم. یعنی هر روز و هر هفته آخر وقت شما این چیزایی که میگم رو برای من بفرستید و من بهتون جواب میدم و بهتون توضیح میدم و شما باید پایان هر روز بعد از چند روز اول پاسخگو باشید که چرا فلان مشکل رو تکرار کردید، چرا اینجوری معامله کردید، یا اون جریمه و پاداش رو برای خودتون تعریف کنید و بگید من امروز اینجوری خوب کار کردم و این پاداش رو میگیرم و منم اون نکته های بهینه‌سازی کارتون و اون عیبیابی که توی معاملاتتون میتونه وجود داشته باشه رو میتونم کامل و خیلی بیشتر از اون چیزی که نیاز دارید و بهتون بگم و من این کارو میتونم براتون بکنم. هزینه کلاس خصوصیمون هم زیاده، گرونه برای خیلیا، ولی ارزش اون ویدیوهایی که توش هست و برنامه‌هایی که دارم تو این ویدیوها که ادامه دارم هست و همین پلنی که برای ایبیابی و این مربیگری معاملاتتون گذاشتم صدها برابر ارزش داره. همین صحبتایی که اول ویدیو کردم هزاران دلار ارزش داره اگر شما آدم زرنگ و باهوشش باشید و اینا رو بگیرید از من. بریم سراغ اون مسئله اوردر بلاکی هم که گفتم. خب ما چارت 1 ساعته نزدک رو داریم میبینیم و اینجا یک دیلینگ رنج 1 ساعته داشتیم. چیزی که توی این بازار شما باید بهش توجه داشته باشید اینه که ما میدونیم که این بزرگان بازار تهیه کننده نقدینگی هستن، بهشون میگن لیکویدیتی پرووایدر. اینم بهش اضافه کنید که تهیه کننده و جمع کننده نقدینگی هن. یعنی نقدینگی رو خودشون ایجاد میکنن، خودشون هم جمعش میکنن. این یکی از مهمترین کارهاییه که انجام میدن و هدف بعدیشون توی این بازار سفارش پر کردن روی اوردر بلاک هست. به خاطر همین هم هستش که میبینیم مایکل انقدر به اوردر بلاک ها اهمیت بیاره، این برتر روی لوگوه نیفته این طرف. مایکل انقدر اوردر بلاک ها براش مهمه و تو سطح بانکی تو اون چرخه داخلی تو اون اینر سیرکلی که کار میکرده 2 سال پیش بود فکر کنم یا 2024 بود که میگم من مسئول قسمت اوردر بلاک بودم. یعنی این از شانس ما بوده که مایکل اصلا تو قسمت اوردر بلاک ها تو سطح بانکی هم کار میکرده. و مسئله مهم اینه که غیر از ایجاد و جمع کردن نقدینگی، کار دیگه‌ای که میکنن اینه که روی اوردر بلاک ها سفارش پر میکنن. خب پس اگر ما بتونیم اوردر بلاک ها رو درست پیدا بکنیم، خب خیلی میتونیم طرز فکر این تریدرهای اسمارت مانی و بانکی رو و روشی که کار میکنن رو پیدا بکنیم. شما با توجه به اوردر بلاک ها
خیلی زودتر از حتی پیدا کردن مدل 2022 و زودتر از اون مارکت شیفتی که تو آی سی تی هم یاد گرفتیم میتونید تغییر روند رو متوجه بشید. این مسئله اوردر بلاک یه مسئله‌ایه که من دارم به سادگی براتون توضیح میدم، ولی یه چیز عجیب و غریبیه. اینجا ما یک اوردر بلاک 1 ساعته داریم که هم قبول دارن که این یک اوردر بلاک 1 ساعته هستش. خب ما میدونیم که ببینید اینجا دیلینگ رنج 1 ساعتمونه و اینجا که نزدک روز جمعه دیلینگ رنج 1 ساعته رو شکست، ما اینجا تازه ساعت 9 صبح متوجه شدیم که نزدک فعلا نزولی شده. ولی اگر اینو فقط به عنوان یک تاییدیه حساب کنیم، ما میدونیم که اینجا یک اوردر بلاک داریم که این کندله، یک اوردر بلاک داریم که این کندله، یا بذارید قشنگتر بکشمش که زیبایی کارم حفظ بشه. اوردر بلاک ما این کندله. برای اونایی که مایکل همیشه میگه آخرین کندل قبل از اون روندی که اتفاق افتاده اوردر بلاک نیست، این یکی از نمونه هاشه. این کندل برای ما اوردر بلاک. این سایه هم میتونیم جز اوردر بلاک حساب بکنیم برای مواقعی که قیمت میخواد یه سایه‌ای بندازه یکم پایین‌تر هم بیاد و اینا رو هم که هممون میدونیم. ولی خب اوردر بلاک ما این کندله. که یک اوردر بلاک دیگه هم داریم که این کندل هست، خیلی ساده، مربوط به این تایم فریم رو داریم در نظر میگیریم دیگه. یک اوردر بلاک دیگه هم داریم که این بزرگه است که حالا من بدنش رو میگیرم، ولی خب کلن این هم هستش. سایه‌ش هم اگه مشخص باشه تا این بالا سایه‌ش اومد. و یکی دیگه از اوردر بلاک های هم که داریم که همینه که کشیدمش. خب چه جوری روی اون قسمتی که هفته پیش تو کانال تلگرامم گفتم، حمایت های سازمانی تو اون قسمت سوم توی منتورشیپ 2016، حالا ماه سوم هم فکر کنم باشه، که میاد در مورد حمایت های سازمانی مایکل یاد میده چه جوری ما میتونیم از اینا استفاده بکنیم. مگه اینا روی اوردر بلاک ها سرمایه گذاری نمی کنن؟ مگه قیمت رو نمیارن برگردونن روی اوردر بلاک و اونجا توی قیمت اوردر بلاک توی این محدوده‌ای که ما مشخص میکنیم با این باکسه، محدوده قیمت اوردر بلاک دیگه، اینا اینجا اوردر بلاک رو برای ما تایید میکنن، بعد برش میگردونن تو اون محدوده سفارش ثبت میکنن. چرا؟ چون اون محدوده قیمتی برای اونا مهمه و اینا اوردر بلاک های ارزون فروشی هستن و این بالا میشه گرون فروشی دیگه. اینجوری هم میتونیم حساب بکنیم. و روی اوردر بلاک های ارزون سفارش پر میکنن. حالا رو طلا هم اگر زمان باشه میریم اونجا هم میبینیم. رو اوردر بلاک های ارزون بیشتر سفارش میزنن و رو اوردر بلاک های گرون اونقدر دیگه سفارش پر نمیکنن، چون اونجا تو روندهای سودی، چون اونجا دیگه برای سیو سود کردن مناسب تره. پس قیمت رو برمیگردونن روی اون اوردر بلاک. حالا میتونه مثل اینجا یه بار بیاد تو اوردر بلاک، میتونه بره 15 بار قیمت بیاد یا خیلی بیشتر، تعدادش مشخص نیست، که بیاد توی اوردر بلاک و سفارش ها رو پر کنن و برن. و همونطوری که قیمت برمیگرده میاد روی اوردر بلاک قبلیه سفارش ها پر میشه و بعدش میره بازار توی این قیمت ها متعادل سازی هم میشه. من سعی میکنم از همه چیز فارسیشو استفاده کنم. ریبالانس هم یا همون متعادل سازی هم انجام میشه و باید روی اوردر بلاک ها همینجوری سفارش ها ثبت بشه و اینجا چیزی که ما میبینیم اینه که این سایه بر نگشته به این اوردر بلاک. حالا اگر بخوایم اوردر بلاک 2 ساعته رو در نظر بگیریم میشه این و این سایه اومده دیگه توش، ولی به اوردر بلاک 1 ساعته نرسیده بود. پس اینجا یه جای کار میلنگه و روند ما هم که توی نزدک سعودی بود و اینجا میگه که اوردر بلاک دیگه داشتیم که حالا اینجا هنوز تایید نشده بوده، اینجا تازه تایید شده
و بعد از اون دوباره یه اوردر بلاک دیگه هم اینجا ساخته شد که این اوردر بلاک تایید شد. پس وقتی که قیمت برمیگرده باید بیاد توی این اوردر بلاک، چون قبلی ها فعلا کارشون تموم شده. حالا اگر میخواست روندش صعودی بمونه میتونست بیاد اینجا، از اینجا که قیمت هنوز اینجا نیومده بود به این اوردر بلاک برسه، بیاد اینجا، از اینجا باز بره بالا. دیلینگ رنج یک ساعتمون هم که کفش اینجا بود نمیشکست یا شکستش نامعتبر بود و بعدش بره بالا، چون این سفارش ها جا نمونده بود توی این قیمت، هنوز سفارش ها رو بر نداشته بودن و میتونست این کارم بیاد انجام بده. ولی خب برنامه این بوده که از اینجا به بعد نزولی بشه، حالا به دلایل تایم فریم های بالاتر یا مسائل فاندامنتال یا حالا هر چی که میخواد باشه. ما کجا میتونستیم بفهمیم موقعی که قیمت داره صعودی حرکت میکنه و میره بالا، دیگه وقتی که یک اوردر بلاکی مثل اینا شکسته شد و تایید شد، دیگه زیر اون نباید بیاد قیمت کلوز بکنه. سایه میتونه بندازه ولی مثلا زیر این اوردر بلاک دیگه نباید بیاد کلوز بکنه، بادی زیرش نباید بیاد. و وقتی که این اوردر بلاک با بدنه شکسته میشه، میبینیم که اینجا برگشته یه پول بک هم زده و ریخته. وقتی که این اوردر بلاک شکسته شد و بدنه کندل ازش رد شد، فعلا اون روند صعودی کارش فعلا تمومه و اگر دوباره تاییدیه بیشترم بخوایم میایم دیلینگ رنج یک ساعتمون هم بررسی میکنیم، چون ممکن بود یه همچین اتفاقی هم بیفته دیگه، بیاد اینجا شکست نامعتبر بزنه به دیلینگ رنج یک ساعته ما و از اینجا برگرده دوباره بره بالا، چون اینجا تو این قیمت هنوز سفارش‌های خرید اسمارت مانی جمع نشده بود که اوردر فلو هم که صعودی بود. اوردر فلو با اون چیزی که شما فکر میکنید فرق میکنه. اوردر فلو یعنی جهت سفارش پر کردن به کدوم سمته. الان دارن سفارش ها رو، یعنی تا روز قبل از جمعه سفارش ها رو داشتن به سمت بالا پر میکردن. ممکنه چشمتون به اینجا هم خورده باشه. اینجا هم یه اوردر بلاک داریم که نیومده قیمت ها رو جمع کنه و این میشه اولین تارگتی که این میخواد بیاد پایین، بیاد برسه به اینجا. ولی تو تایم فریم های بالاتر این هم یه نکته دیگه، ببین اینا چیزاییه که هزاران دلار قیمت داره. اینا اون چیزاییه که شما باید جزوه بنویسید ازش و هر روز این روزنامه بخونیدش تا تتو بشه رو مغزتون و همیشه اینا رو به یاد بیارید. تکرار کردن، خوندن و تمرین کردن این چیزاست که باعث میشه شما به یادش بیارید، وگرنه شمایی که داری اینو گوش میدی و میبینی خیلی از این چیزها رو میدونی ولی اون موقعی که داری کار میکنی یادتون نمیاد و بعدش که تموم میشه کار تازه میبینی اینجا اینجوری هم بود اونجوری هم بود، من که میدونستم. تکرار کردن این مدلی که بهتون گفتم باعث میشه اون لحظه اینا به یادتون بیاد و بگید اینجا فلان چیزه، نه اینکه بعدش یادتون بیاد. و مسئله بعدی هم اینه که اینجا هم که وقتی اومد دیلینگ رنج یک ساعته ما هم شکست، این سایه هم اینجا ببینید، لذتشو ببرید که تا سی ای این اوردر بلاکه که برعکس شدم اومده و بعدش اومده پایین. دیلینگ رنج یک ساعتمون هم که وقتی با شکست معتبر شکسته شد دیگه ما مطمئنیم که فعلا نزولی شده، ولی از اینجا ما ایدهشو پیدا کردیم. حتی خیلی از اونایی که آی سی تی هم کار میکنن اینجا با این مارکت شیفت فهمیدن که نزدک نزولی شد، ولی از اینجا هم میشد متوجه شد. مگه مایکل نگفته که قیمت هر روز در طول روز توی دیلینگ رنج یک ساعته حرکت میکنه؟ چرا گفته؟ پس آرایه های تایم فریم یک ساعت هم آرایه های مهمی هن دیگه، نباید بشکنن. اگه بشکنن فعلا حداقل توی یک ساعته بازار نزولی میشه.
و میتونه در طول روزم و هفته هم تاثیر بذاره، چون تایم فریم مهمیه. این هم نمونهش. پس ما از این بالا میتونستیم متوجه بشیم. حالا برم روی طلا هم یه بررسی بکنیم، اونجا رو هم ببینیم با هم دیگه. چارت طلا. خب ببینیم در مورد تایم فریم 5 دقیقه روز جمعه رو با هم دیگه یه بررسی بکنیم، یکم لذت ببریم. یکی از مسائل خیلی مهمی که وجود داره، حالا اینجا که طلا توی روز پنجشنبه روندمون هم سعودیه، تو روز پنجشنبه و بعدش روز جمعه رو با هم دیگه بررسی کنیم که این هم یا ویدیوی آموزشی باشه هم یه ویدیوی تحلیلی بی‌نظیر باشه. من عاشق این ویدیویی هم که دارم برای شما درستش میکنم و چیزایی رو توی قسمت‌های آینده و ویدیوهای دیگه مثل همین ویدیو براتون میگم. شما راهی ندارید جز این که موفق بشید اگر اینا رو دنبال کنید، از اون جوری که من میگم برید و این کارهایی که میگم رو انجام بدید. اینم یکی از راههای موفقیته که من به دستش آوردم. مثل اون فیلم مارمولک، راههای رسیدن به موفقیت بی‌نهایته. شما میتونید از اینم استفاده کنید و موفق بشید. من چیزی بوده که تست کردم دیگه، تصمیم با خودتونه و نتیجهش هم که میدونید باید بپذیرید. خیلی وقتا توی روندایی که داره شکل میگیره یه چیزی رو اون وسط جا میذارن که فردا بیاد اونجا، از اونجا دوباره ادامه روندو شکل بده. ببینید ما از این پایین، بذارید یه جوری دیگه بکشمش که زودترم انجام شه. اینجا یه اوردر بلاک داشتیم، بعد قیمت اومده برگشته بهش، سفارش ها رو جمع کرده رفته بالا، اینجا دوباره یه اوردر بلاک ساخته شده. بعد دوباره بعد از اینکه اینجا نقدینگی ایجاد کردن، اومدن نقدینگی رو جمعش کردن، ترتل سوپ زدن و اومده دوباره به این اوردر بلاکی که اینجا ساخته شده هم خورده، حالا یا نخورده، و بعدش رفته بالا. دوباره اینجا ترتل سوپ ما یک اوردر بلاک ساخته. اینا رو میتونید بررسی کنید توی تایم فریم 5 دقیقه روز پنجشنبه هفته گذشته 28 آگوست رو برید ببینید. و بعد دوباره اینجا یه اوردر بلاک ساخته، برگشته اینجا بهش دوباره و بعد از اینجا حرکت کرده بالا، اینجا نقدینگی ساخته جمعش نکرده، دوباره اینجاها اوردر بلاک ساخته شده، این اومده برگشته به اون اوردر بلاک ما خورده، دوباره اینجا یه اوردر بلاک ساخته شده، از اینجا به بعد این یک اوردر بلاکیه که اینجا ما داریم. واقعا دوست دارم اینا رو یاد بگیریم، واقعا دوست دارم که قیمت هنوز بهش بر نگشته بوده. اینجا یک اوردر بلاک دیگه داریم که اینجا قیمت اومده بهش برگشته، اینجا دوباره یه دونه اوردر بلاک ساخته شده که این کندل میشه و قیمت دیگه بر نگشته. حالا این سایه زیرش هم میگیریم که برای روز جمعه فرداش که میخوایم بررسی کنیم بدونیم چی به چیه. دیگه قیمت به این آخری بر نگشته و رفته بالا، باز اینجا اوردر بلاک ساخته. یه همچین چیزایی رو میسازن. حالا اینا که مال خیلی گذشته تره، یه همچین چیزایی رو میذارن. مگه نباید بازار ریبالانس حرکت بکنه؟ هم ریبالانس یعنی چی؟ یعنی همه جا خرید و فروش باید توی هر نقطه و پوینت قیمتی انجام بشه. اینجا که انجام شده ولی خارج که شده برگشته، حالا دقیق نمیدونم، فکر نمی کنم خورده باشه به این اوردر بلاک. چرا خورده؟ اینجا هم ریبالانس شده رفته بالا. اوردر بلاک ها اینجا همه همدیگر رو پوشش دادن، یعنی سفارش ها هی برگشته تو قبلی پر شده، یه دونه جدید ساخته شده همونجوری که دیدیم. یه دونه دیگه هم اینجا جا مونده بود که اینو اگر بگیریم اینجا هم یه دونه اوردر بلاک دیگه ساخته شده. خب ما اینجا 3 تا اوردر بلاک داریم که قیمت بر نگشته بیاد تو اون، اینجا هنوز بازار متعادل نشده. اینا چیزاییه که میسازن که فردا که میخواد جوداس سوینگ روز رو بزنه، ای وای که چقدر این مهمه، چقدر مهمه.
یعنی باید این به جونتون بچسبه. فردا صبح که اینجاها سفارش پر کردن آخرین بار و بعدش اینجا میخواد جدا سوینگ بزنه و بعدش حرکت اصلی رو بخواد بزنه، بیا تو اون جاهایی که اوردر بلاک جا گذاشته بودن، نه که جا مونده بود، خودشون جا گذاشته بودن، دوباره اونجا هم تو اون قیمت‌های پایین‌تر هم سفارش‌ها رو پر کنن و بعد به روند اصلی ادامه بده. از طرف دیگه شما وقتی که دیلینگ رنج تایم فریم، ببینید وقتی من توضیح میدم چقدر ساده است، به همین سادگیه اگر که شما جدی باشید. دیلینگ رنج 1 ساعته رو اگر بخوایم تو روز پنجشنبه مشخص بکنیم، میشه از اینجا تا این بالا. جمعه رو ببینید، واقعا دیگه من حرفی برای گفتن ندارم. خب حالا اون اوردر بلاک هایی که داریم، این دوتا که مخصوصا تو ارزون فروشیه، این یکی هم این تیکه پایینش تو ارزون فروشیه. یک کدوم از اینا باید قیمت رو برگردونه بالا. حالا کدومش مهمتره ما نمیدونیم. رو هر کدومش که توی 5 دقیقه مارکت شیفت زد همون خوبه. یه نکته‌ای هم در مورد مارکت شیفت ها میخوام بهتون بگم. نمیدونم مایکلم گفته یا نه، چون من همه آموزششو ندیدم، خیلی تعداد کمیشو دیدم، ولی خب این تجربه خودمه که اونم بعد از این بحث اوردر بلاک ها این آخر ویدیو دیگه میگم بهتون. این اوردر بلاک رو با هم دیگه بررسی کنیم. خب واضحه که قیمت روی اوردر بلاک های پایینی نیومده و اینجا هم EQ 1 ساعت است. ای کاش 2 سال پیش کسی بود که اینا رو به من یاد میداد. ای کاش بود. ای کاش یه مربی داشتم. اینقدر خودم همه چیزو تجربه نمی‌کردم. ولی شما الان دارید، این آپشن رو دارید، استفاده کنید ازش. روز جمعه قیمت اومده پایین. من نگاه میکنم که روی این لوگوه زیاد چیزی که میخوایم نیفته. مجبورم اینا رو هم بذارم دیگه. قیمت البته از رنگ چارت هم مشخصه دیگه که منم. روز جمعه اومده قیمت پایین. این کل جدا سوینگ روز جمعه بوده. اصلا کل اینو ما میتونیم جداست در نظر بگیریم. اینجاها سفارش ها رو پر کردن، اینجا جدا سوینگ زده و این حرکت خلاف جهت که جهت ما سعودی بوده که اوردر فلو هم جهت سفارش هایی که دارن ثبت میکنن هم سعودیه. این اوردر فلوی سعودی به چه دردی میخوره؟ شما میدونید که روی اوردر بلاک های سعودی سفارش دارن پر میکنن، پس وقتی قیمت داره میره بالا اوردر بلاک های نزولی رو ازش نمیترسیم، چون میدونیم باید بشکنه، چون دارن رو اوردر بلاک های ای وای خدایا چقدر اینا مهمه، دارن روی اوردر بلاک های سعودی سفارش پر میکنن. وقتی قیمت میاد به اوردر بلاک های نزولی میرسه، فقط باعث شکست، فقط باعث اصلاح میشه، فقط باعث اصلاح میشه. این عکسشو من توی این کانال تلگرام گذاشتم. حتی ببینید اوردر بلاک هایی که قیمت هم بهشون بر نگشته. حالا دیگه زیاد وقتتون رو نگیرم، ببینید بر هر کدوم که رسیده، حالا یه دونه دیگه هم اینجا باز داریم، فقط باعث اصلاح میشن اینا، نه اینکه بخوان قیمت رو برگردونن. چرا؟ چون اوردر فلو سعودیه، یعنی دارن جریان ثبت سفارشاشون سعودیه، یعنی دارن رو اوردر بلاک های سعودی سفارش پر میکنن. پس اوردر بلاک های نزولی اون وسط هیچ کاری انجام نمیده، فقط میتونه برای ما نقطه ورود ایجاد کنه. چه جوری؟ مثل همینایی که اینجا دیدیم، اصلاح بده بیاد تو ارزون فروشی، بیاد روی اون یکی اوردر بلاک قبلی ما اونجا خرید کنیم بره بالا، دوباره بیاد اینجا رو اوردر بلاک قبلی خرید کنیم بره بالا. روز جمعه قیمت اومد پایین. ببینید چقدر میخوایم بدونیم که چرا انقدر حرکت کرد. یکیش این بود که داشت اوردر بلاک ماهانه رو تایید میکرد. تایم فریم ماهانه تون رو ببینید، ماه آگوست، ماه قبلیش که جولای باشه رو
به عنوان یک اوردر بلاک تایید کرد. الان ما یه اوردر بلاک تایید شده ماهیانه داریم. دلیل این که این همه حرکت کرد یکیش این بود که روز آخر ماه بود، اون اوردر بلاک رو می‌خواستن تاییدش کنن چون قیمت باید ازش رد شه تا تایید شه اوردر بلاک دیگه. دلیل دومش این بود که ببینید چقدر سفارش روی این اوردر بلاک پر کردن. ببینید محل ثبت کردن سفارش هاست دیگه، بلوک اوردر هاست. ببینید چقدر سفارش ثبت کردن. حتی اینجا هم که مارکت شیفت زده باز برگشته اومده تا CE همین اوردر بلاکه، بعدش رفته بالا. ببینید چقدر سفارش اینجا پر کردن. حالا یه نکته دیگه بهتون بگم، و از کجا ما میتونیم بفهمیم که یه جایی روی اوردر بلاک سفارششون رو پر کردن تموم شد؟ از جایی که روی اوردر بلاک مارکت شیفت بزنه. آخرین دیلینگ رنج ما کجا بوده؟ یه همچین دیلینگ رنجی ما داشتیم توی 5 دقیقه که اومده اینجا اکستند شده، اینجا دیگه بالاخره شکسته. اینو که دیگه باید بپذیریم. حالا من نشون نمیدم چجوری شکست رو در نظر میگیریم، ولی خب اینجا شکست معتبر داریم و اینجا هم چرا اینو آوردم؟ اینجا هم آخرین جایی بوده که قبل از شکست اصلاح داده بوده. حتی اگر این یکی قبلیه هم در نظر بگیرید، باز مارکت شیفت رو میتونید اینجا داشته باشید، ولی خب آخرین اصلاح اینجا بوده دیگه، بچه خودمون اذیت کنیم. ممکنه که شما اینجا رو هم به عنوان مارکت شیفت در نظر گرفته باشید بر اساس اون چیزی که توی ویدیوهای قبلی کلاس خصوصی گفتم. خیلی وقتا قیمت وقتی که به یه محدوده نقدینگی میرسه و اونو جمعش میکنه، از اونجا به بعد ممکنه یک ساختاری بسازه و اینجا برای ما یه استخر نقدینگی هم ایجاد کرده بودن خودشون و بعد اومدن اینجا جمعش کردن و بعد یه حرکت قوی رو به بالا زده. حتی اگر مارکت شیفت هم نخوایم اینو در نظر بگیریم، یکی از نشونه‌های مهم تموم شدن کارشون تو پر کردن سفارشات اینه که جایی که اینجوری قیمت گیر کرده، ببینید اینجاها ما حرکت قوی رو به بالا نداریم. اینجا یه دونه گپ ایجاد شده ولی قبل و بعدش رو ببینید. اینجا رو ببینید، اینجا قدرتی ما تو این روند نمیبینیم با این سایه ها، ولی اینجا میبینیم. پس این نشونه، اینو باید تمرین کنین روش دیگه، باید هزاران بار تمرین کنین. من اینجا متوجه شدم که کارشون تو پر کردن سفارشات داره تموم میشه. حالا یه نکته مهمی که در مورد مارکت شیفت وجود داره، اینم به عنوان یکی از الماسای این ویدیو برای اونایی که تا الان ادامه دادن ویدیو رو دیدن بگم، الکی این ویدیوها طولانی نشه. وقتی که مارکت شیفت زده شد، ببینید خیلیایی که اینا دیدگاه‌های اسمارت مانی ها، شاید هیچ جا پیداش نکنید. اینجا که داشته اینجوری به سمت پایین حرکت میکرده تا اینجا، داشتن اونایی که سل میگرفتن و خیلی نزدیک استاپشون رو تریل نمیکردن داشتن سود میکردن، میومدن پایین. اینجا که این حرکت رو زده، یا خیلی ها رو انداخته بیرون، یا خیلی ها فهمیدن که اوه داره برمیگرده دیگه، قیمت میخوان خارج بشن. از طرف دیگه اولا که خیلی از اون فروشنده ها رو انداختن بیرون. از طرف دیگه وقتی همچین حرکتی زده میشه، سنتیمنت صعودی ایجاد میشه و خیلی ها توی همین حرکت یا وقتی که داره برمیگرده پایین این کندلا رو میزنه، اقدام میکنن به خرید کردن. حتی کسایی که آی سی تی کار میکنن توی این ارزون فروشیه شروع میکنن خرید کردن. شاید شمایی که داری این ویدیو رو میبینی اینجا یکی از اون استاپات رو خورده باشی. خیلی وقتا که مارکت شیفت زده میشه، چون خیلی ها متوجه میشن که بازار داره تغییر جهت میده، باز یه بار دیگه، دو بار دیگه یه هانت دیگه میکنه و بعدش دوباره حرکت میکنه. اینو من تو پیجای خارجی دیدم، مثل
اون موقعی که اینستاگرام داشتم یه پیج اینستاگرام بود به نام اسکلپینگ لب، آزمایشگاه اسکلپ، که اون مثلا خیلی جاها اینو مارکت شیفت در نظر گرفته بود ولی خب اینجا وارد نشده بود، ثبت کرده بود اینجا توی این اصلاح وارد شده بود. خب پس اینم نکته الماسی آخر ویدیومون باشه که وقتی مارکت شیفت زده شد ما میتونیم ثبت کنیم روی دومین BOS وارد بشیم، یعنی ثبت کنیم مارکت شیفت زده بشه، ببینیم بعدش یه هانت دیگه انجام میدم بعدش میره بالا، یا اینکه میاد تو ارزون فروشی یه BOS میزنه بعد تو اون اصلاح دیگه با خیال راحت وارد شیم. اینم خودش یه ستاپه برای ترید کردن. و اینجا هم مارکت شیفت بعدی بعد از این هانت انجام شد. الان اینجا هم بهتون میگم چرا این اتفاق افتاده. البته بماند که یکی از دوستان توی 1 دقیقه برای من پوزیشنشو فرستاده بود، روی این سایه تیپی 2 هم گرفته تو این شرایط تو ظهر لندن. و اینجا هم مارکت شیفت میتونیم در نظر بگیریم و OTE CE اوردر بلاک برای خرید مناسبه. اینجا هم که ساعت 8:30 اخبار PCE اومد و حرکت رو به بالا. شما اگر بدونید جریان سفارشات به کدوم طرفه، اگر بدونید که اینجا کف لندن بوده، برید بررسی کنید ببینید من درست میگم یا اشتباه میگم که اومدن زیر کف لندن، یعنی چون قیمت میخواسته بره بالا از قیمتی که اینم که 50% یک ساعته بود دیگه تا اونجا هم اومد و بعدش رفت بالا. من هم رو پاک میکنم چقدر توی لندن معامله شده بوده در طول ساعت 2 به بعد. اینجا در طول ظهر لندن قیمت رو آوردن پایین تر از حتی اون قیمت هایی که توی لندن سفارش خرید ثبت کردن، بازم آوردن پایین تر. و میدونیم که سایه های بلند و بدنه های کوچیک نشونه هج کردن و سفارش پر کردنه و حرکت های قوی و بدنه های بزرگ و سایه های کوتاه همراه با فرولی گپ نشونه اتمام اونه. ولی ما اینجا هم اگر به عنوان اتمام در نظر می گرفتیم باید توقع می داشتیم که ممکنه یه هانت دیگه هم انجام بدن، همون مسئله که در مورد مارکت شیفت ها گفتم. و اینجا انقدر استاپ زدن و انقدر روی اون استاپ زدن ها، چون روی هر کدوم از این سایه ها که میزد تو 1 دقیقه اگه پای کار بودی میدیدین که چجوری یه دفعه برمیگشت بالا دوباره میومد زیر اونجاها، یعنی اکانت های لیکوید، اکانت های کال مارجین شدن که شاید بی نهایت باشه. و آخرش هم اومده اینجا تایم فرمون 5 دقیقه است، اوردر بلاک 5 دقیقه مونو یه سایه هم زیرش زده برای کسایی که دیگه فکر میکردن خیلی حواسشون هست و استاپشون این زیر بوده، یه کوچولو از اونا رو هم پرت کرده بیرون و بعدش مارکت شیفت رو زده. قبل از اخبار ساعت 8:30 هم یه بالا پایین اینجا زدن، یه سری ها رو بیرون کردن و ببینید چقدر اینجا سفارش پر کرده بودن. کجا پر کردن؟ توی اون اوردر بلاکی که از دیروز جا گذاشته بودن و بعدش از ساعت 8:30 دیگه قیمت رو نمیتونستی نگه داری. و این خودش یه مدل خرید بازارسازم بود که باز اینو توی کانال تلگرامم در موردش بیشتر توضیح داده بودم و بعدش هم رفت بالا که حالا به تارگت های خیلی بالاتر هم رسید. این یکی از بهترین ویدیوهاییه که میتونه سرنوشت کاری و زندگی شما رو تغییر بده. اگر نکته هایی که گفتم رو جدی بررسی کنید، اسمتون هر چی هست یه جا تنها بشید با خودتون و با صدای بلند اسم خودتون رو هر چقدر میخواد سخت باشه صدا کنید و بگید من اسمم علیه. علی جدی باش، جدی بگیر خودتو، زندگیتو جدی بگیر. یه بار این کار رو امتحان کنید و بعدش ببینید چجوری مثل آبشار اون حرفایی که همیشه تو ذهنتون میچرخیده و ازش فرار میکردید میریزه بیرون و یه لحظه شدیداً احساسی رو تجربه میکنید که با خودتون بیشتر آشنا میشید. از این نکته هایی که در مورد روانشناسی شخصی من دارم میگم و تجربه های خودمه استفاده بکنید. همین یه دونه ویدیو میتونه سرنوشت شما رو تغییر بده. امیدوارم اینم براتون مفید بوده باشه. تا جلسه بعد، خدا نگهدار.